تمام لبنان 4.5 میلیون جمعیت داره، 4.5 میلیون. 1.5 میلیون اونجا شیعه است، 1.5 میلیون مسیحی، 1.5 میلیون دیگرش هم سنی. 1.5 میلیون شیعه. اینا رو بله برای اینا یک ملیشه درست کرده که کار شما اینه که شما برید قدس رو آزاد کنی. پدر سوخته. در از کی آزاد بکنی؟ از اسرائیل. اسرائیل کی؟ اسرائیلی که بزرگترین نیرو در خاورمیانه است، از لحاظ هم نیروی جاسوسی و اطلاعاتی و هم از لحاظ نیروی هوایی و هم از لحاظ نیروی زمینی و هم از لحاظ نیروی دریایی و هم قدرت اتمی است. نیروی برتر نظامی در منطقه و پشت سر او بزرگترین قدرت نظامی دنیا، امریکا، انگلیس، روسیه و حتی چین هم پشت سرش استاده. همگی دنیا با اوست. خب آیا این خودکشی نیست؟ خب شما ببینید رهبری رو ببین، رهبری شیعه را آقای سیستانی اینقدر مرد حکیمه،